اتصالات برقی 206 قسمت سوم. تصاویر مشاهده شده کانکتورهایی است که در این برنامه بررسی می شوند. FCI برای خارج کردن رله از ابزار نوع V استفاده کرده و آن را در زیر خار پلاستیکی قرار می دهیم. این عمل را برای طرف دیگر نیز تکرار می کنیم. ترمینال ها توسط خارهای پلاستیکی نگهداری می شوند. یک پلیت قفل کننده از خارج شدن ترمینال به طرف جلو خودداری می کند. برای خارج کردن ترمینال ها از ابزار نویسی ابتدا استفاده کرده و پلیت قفل کننده سبز رنگ را بیرون می آوریم. سپس توسط همین ابزار مجدداً خارهای پلیت را به طرف جلو فشار داده تا به آسانی پلیت بیرون آید. از ابزار نوع E جهت بلند کردن خارهای پلاستیکی و بیرون کشیدن ترمینال ها استفاده می کنیم. برای نصب مجدد، ابتدا پلیت قفل کننده را در جای خود قرار می دهیم. ترمینال ها حالت خاصی جهت جایگذاری ندارند. بنابراین نکته قابل توجهی وجود ندارد. ترمینال را در جای خود گذاشته و به عقب می کشیم تا از قفل بودن آن مطمئن شویم. سپس پلیت را به طرف داخل می فشاریم. ایربگ. تمام چیزهایی که به کانکتورهای ایربگ مربوط می شود ممنوع است. به هر حال از ابزار نوع AA می توان جهت خارج کردن ترمینال های نوع نر و نوع مادگی آن استفاده کرد. ترمینال های این نوع کانکتورها توسط سه خار فلزی نیز نگه داشته می شوند. این ابزار را بر روی ترمینال ها قرار داده و با چرخاندن آن خارها را آزاد کنید. ترمینال را خارج کنید. UTA این کانکتورها از انواع کانکتورهای نوع قفل کننده دو طرفه است. ترمینال های این کانکتور توسط خار پلاستیکی که با آن درگیر می شود نگه داشته می شود. این ترمینال ها دارای دو شیار جهت درگیر شدن با خارها می باشند. یک ضامن قفل کننده در روبروی کانکتور قرار می گیرد تا از هر ترمینالی جهت خارج شدن از جای خود جلوگیری کند، زیرا که بر روی خار فشار آورده و آن را محکم نگه می دارد. برای خارج کردن ترمینال ها، ابتدا از ابزار نوع زد جهت آزاد کردن خارهای ضامن قفل کننده در چهار طرف استفاده می کنیم. از این ابزار برای آزاد کردن خارهای پلاستیکی ترمینال ها و خارج کردن ترمینال ها استفاده می شود.
ترمینال های این کانکتور دارای حالت تقارن نیستند، اما برای جا زدن آنها با توجه به شیار خاص این ترمینال جایگذاری می شود. ترمینال را جا زده و به عقب می کشیم تا در موقعیت مناسب خود قرار گیرد. سپس ضامن قفل کننده را به طرف داخل می فشاریم. F C I کانکتور مشاهده شده یک کانکتور سیگما 2 FCI می باشد. ترمینال های این کانکتور توسط دو خار پلاستیکی نگه داشته می شود. ضامن گیرنده زرد رنگ توسط خارهای خود خارهای ترمینال ها را فشرده و از خارج شدن ترمینال ها جلوگیری می کند. برای خارج کردن ترمینال ها از ابزار نوع سی برای جدا کردن پوشش اصلی کانکتور استفاده می کنیم. از همین ابزار مجدداً برای خارج کردن نمونه مشابه دیگر استفاده می کنیم. ابتدا از ابزار نوع A استفاده کرده و با چرخاندن آن به اندازه 4 میلیمتر بلوک زرد رنگ را بیرون می کشیم. از ابزار نوع AG استفاده کرده و توسط آن خارهای ترمینال ها را آزاد می کنیم. و سپس ترمینال ها را بیرون می کشیم. ترمینال ها دارای شکل خاص نیستند، بنابراین نکته قابل توجهی در هنگام جا زدن آنها وجود ندارد. ترمینال را جا زده و به عقب می کشیم تا از قفل بودن آن مطمئن شویم. سپس بلوک زرد رنگ را به جای خود برگردانده و سپس در پوش لاستیکی را به جای خود برمیگردانیم. سینج کانکتور مشاهده شده کانکتوری 16 راهه بوده و از انواع کانکتورهای با قفل کننده دو طرفه است و به عنوان سوکت ایپ یا بی مورد استفاده قرار می گیرد. ترمینال این کانکتور توسط یک خار پلاستیکی نگه داشته می شود. یک بلوک سفید رنگ قفل کننده در جلوی ترمینال قرار گرفته و از حرکت ترمینال ها جلوگیری می کند. برای خارج کردن ترمینال ها از ابزار نوع سی جهت خارج کردن بلوک قفل کننده سفید رنگ به طرف جلو استفاده می شود. بلوک قفل کننده سفید رنگ را خارج کنید. از همین ابزار مجدداً استفاده کرده و خار ترمینال ها را آزاد کنید و سپس ترمینال را خارج کنید. ترمینال ها دارای شکل خاصی نیستند، بنابراین در هنگام جایگذاری آنها نکته خاصی وجود ندارد. ترمینال را به طور کامل در جای خود قرار داده و سپس به عقب کشیده تا از قفل شدن آن مطمئن شوید. سپس بلوک قفل کننده سفید رنگ را در جای خود قرار دهید. سینج کانکتور مشاهده شده یک نوع دیگر از کانکتورهای سینج با قفل کننده دو طرفه می باشد. ترمینال های این کانکتور توسط خار فلزی که بر روی آن قرار دارد گرفته می شود. بلوک قفل کننده سیاه رنگ خارهای خود را در پشت ترمینال ها قرار داده و از حرکت ترمینال ها جلوگیری می کند.
برای خارج کردن ترمینال ها از ابزار نویسی جهت خارج کردن در پوش قفل کننده استفاده می شود. از همان ابزار جهت آزاد کردن خار ترمینال ها با فشردن آنها استفاده کرده و ترمینال ها را خارج می کنیم. این عمل را تکرار کرده تا خار ترمینال ها دومین شیار خود را آزاد کنند و رد شوند. ترمینال های این کانکتور دارای حالت خاصی بوده و شیار کنار ترمینال نحوه صحیح نصب آن را نشان می دهد. ترمینال را به طور کامل در جای خود قرار داده و به عقب می کشیم تا از قفل بودن آن مطمئن شویم. سپس در پوش قفل کننده را می بندیم. فیوز ها طبق تصویر مشاهده شده، فیوزهای جعبه فیوز با ترمینال‌های خاص خود در تماس هستند. ترمینال‌های مربوطه توسط یک خار پلاستیکی در داخل بدنه جعبه فیوز نگه داشته می‌شوند. و یک بلوک نگهدارنده زرد رنگ خارها را قفل کرده و از حرکت ترمینال‌ها جلوگیری می‌کند. برای خارج کردن ترمینال ها ابتدا فیوز ها را از روی بلوک زرد رنگ برداشته، از ابتدای ابزار نوع AF استفاده کرده و با چرخاندن آن بلوک زرد رنگ را بیرون می آوریم. از ابزار نوع C استفاده کرده و با آن خار ترمینال ها را آزاد کرده و سپس ترمینال را بیرون می کشیم. ترمینال های این کانکتور دارای حالت خاصی نبوده و در هنگام جا زدن آنها نقطه خاصی نمی خواهد. ترمینال را جا زده و به عقب می کشیم تا از قفل بودن آن مطمئن شویم. بلوک زرد رنگ را به جای خود به طرف عقب فشار داده و فیوزها را جا می زنیم. فراموش نکنید که توی کانال سابسکرایب کنید، زنگوله رو به صدا در بیارید و کانال رو با دیگر دوستانتون به اشتراک بذارید. تا ویدیوی بعدی، روز روزگار خوش.